به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و بهترین زندگی. رویا تارخ هستم و قرار در این ویدیو به شما یاد بدم که چطور حادترین نسخه خودتون بشید. این که من میگم حادترین یعنی گرمترین نسخه خودت بشی، یعنی آدمی بشی که بتونی کاری کنی که همه رو به سمت خودت جذب کنی، کاری کنی که حتی نیاز نباشه تو بخوای به سمت شخصی بری برای انجام کاری، برای رسیدن به اهدافت و خیلی چیزهای دیگه. جوری رفتار کنی که پیشنهاد کار رو خودت دریافت کنی، پیشنهاد رابطه رو دریافت کنی، با عشق باهات رفتار بشه، یک شخص کاریزماتیک بشی، کسی بشی که همه نگاه ها رو به سمت خودش جذب میکنه و کسی بشی که اینقدر جذابیت درونیت بالا بره که تمام انسان ها علاوه بر این که با عشق با تو رفتار میکنن، جوری برخوردشون بشه که اونها به تو پیشنهاد حضورت چه توی کار، چه توی جمعشون و چه توی روابط بدن. پس تا انتهای ویدیو با من باشید. خب همونطور که توی ویدیوهای مربوط به انرژی های زنانه و مردانه الهی صحبت کردم، یکی از کارهایی که کسی که انرژی زنانه الهی درونش فعال هست انجام میده اینه که سعی میکنه شخصی نباشه که تعقیب کننده باشه، شخصی نباشه که پیگیر باشه. وقتی که توی رابطه‌ای هست، توی اون رابطه سعی میکنه شخصی نباشه که مدام نگران، مدام پیگیر طرف مقابلش هست. دنبال چیزی نمیفته. رها هست. اگر خواسته ای داره اون خواسته رو رها میکنه و اجازه میده که مسیرها براش باز بشن. این که الان من اینجا میگم اون خواسته رو رها میکنه و اجازه میده مسیرها براش باز بشن، این نیستش که خب بله من یه خواسته ای دارم و به خاطر اون خواسته میگم که من اینو رهاش میکنم، میشینم پامو میندازم رو پام تا اتفاق بیفته. نه، ما برنامه ریزی میکنیم برای رسیدن به خواستمون. ما میایم یه جوری رفتار میکنیم که درگیر اون جذابیت بشیم، اون جذابیت درونی رو داشته باشیم. و کسی که انرژی زنانه الهی درونش فعال باشه تعقیب کننده نیست. کسی که میخواد گرم باشه، میخواد هات باشه، کاری که انجام میده علاوه بر این که تعقیب کننده نیست، میدونه که انقدر ارزشش بالا هست که وارد هر رابطه ای نشه. وقتی که ببینه شخصی میاد سمتش و ازش میخواد وارد رابطه باهاش بشه، اون شخص رو سعی میکنه کاملا بشناسه. آیا اون شخص ارزش این رو داره که من باهاش وارد رابطه شم؟ آیا از نظر ارزش درونی در سطح بالایی هست؟ اصلا ما بحث ظاهر، چهره و مسائل اینجوری رو الان نمیخوایم بهش کاری داشته باشیم. بحث ارزش‌های درونیه، بحث آگاهی‌های اون شخصه، بحث جذابیت درونی اون شخصه که کسانی که توی این مسیر هستن خیلی بهتر میتونن تشخیص بدن که آیا طرف مقابلشون هم اون جذابیت درونی رو داره. پس برای رابطه خودشون ارزش قائل میشن و وارد هر رابطه‌ای نمیشن. مورد بعدی، اگر کسی وارد رابطه با اونا بشه، بهش به هیچ عنوان اجازه نمیدن که بهش بی احترامی کنه. وقتی که ببینن کسی وارد رابطه باهاشون شده و داره به اون شخص بی احترامی میکنه، به معیارهای اون شخص بی احترامی میکنه، به ارزشهای اون شخص بی احترامی میکنه، از اون رابطه میاد بیرون، اون رابطه رو ترک میکنه. چرا؟ چون برای خودش ارزش قائله، چون که خودش رو لایق تجربه یک رابطه خوب میدونه، چون روی خودش کار کرده. کسی که روی خودش کار کرده، کسی که مدام در حال یادگیریه، کسی که داره کتاب میخونه، ویدیوهای آموزشی میبینه، ویدیوهای ارزشمند میبینه برای اینکه بخواد رشد کنه، چه از نظر معنوی، چه از نظر خودشناسی و خیلی مسائل دیگه، این آدم لایق تجربه یک رابطه خوب و عالی هست. پس اگر کسی هم توی زندگیش باشه، بهش اجازه نمیده بی احترامی بشه. و اگر کسی بهش بی احترامی بکنه، اون حد و مرز رو برای شخص مشخص میکنه.
یه مثال براتون بزنم. یک جایی ما میگیم توی رابطمون وقتی کسی میخواد بیاد سطح انرژی ما رو پایین بکشه، از اون شخص فاصله میگیریم. اون شخص میشه شخصی سمی. اون رابطه میشه رابطه سمی. حالا این رابطه میتونه با هر کسی باشه، با دوست باشه، با افراد فامیل باشه و غیره. این افراد رو ما میگیم اگر سطح انرژی شما رو میخوان پایین بکشن، منفی هستن و یا منفی به شما میدن، از این افراد فاصله بگیرید. اما یک جا کسی میاد با شما رو در رو میشه و به شما بی احترامی میکنه. اون زمان دیگه شما نباید ساکت باشید. اون زمان با احترام، جوری که منش و شخصیت شما حفظ بشه، به اون شخص اعلام میکنی که حقی نداری تو با من اینجور حرف بزنی. حقی نداری که تو بخوای چنین کلامی رو روی زبونت نسبت به من بیاری. یا دلیل میخوای، به چه عنوان داری با من اینجور حرف میزنی؟ تو حقی نداری که بخوای با بی احترامی، با کلام بد، حالا هر چیزی میتونه باشه رفتار اون شخص، با من رفتار کنی. یا مثلا یک جایی احساس میکنی شخصی داره با تو جوری رفتار میکنه که حق انتخاب رو از تو میگیره. خب اون لحظه باید از حق خودت دفاع کنی. چرا حق انتخاب رو از من میگیری؟ من توی ویدئویی که مربوط به حق انتخاب اتفاقا در رابطه با این مسئله صحبت کردم که اجازه ندید حق انتخاب ازتون بگیرن. در رابطه با منوی میز شام صحبت کردم که بعضی از عزیزان زمانی که اعتماد به نفسشون پایین هست، حتی نمیتونن مشخص کنن که چه شامی رو میخوان بخورن و از دیگران نظرسنجی میکنن. اینجام دقیقا همینه. شما باید خودتون انتخاب کنید. شما شخصی میشید که اجازه نمیدید همش یک نفر دیگه یا افراد دیگه براتون تصمیم بگیرن. چرا؟ چون وقتی که عزت نفس داشته باشی، اعتماد به نفس داشته باشی، اصلا اجازه چنین چیزی رو نمیدی. و حتی میدونی رفتار اینجوری که از کسی دیده شه، اون شخص میخواد تلاش کنه که عزت نفس شما رو بیاره پایین و شما نباید اجازه چنین چیزی رو بدی. مورد دیگه ای که باید بهش اشاره کنم، کسی که هات هست میدونه که دنیا دنیای فراوانیه. اگر شخصی وارد زندگیش شد و از زندگیش خارج شد، بله ما یک تایم سوگ داریم. اون درده که به خاطر ارتباطی که با شخص دارید که تارهای اتریتون به هم متصل میشه، قطعاً آسیب دیدید. به هر حال شخص دلش میخواد گریه کنه، برون ریزی داره، اصلا اینا همش طبیعیه. میگن که اشک چشم دریچه قلبه. اون اشکی که جاری میشه التیامی هست بر اون دردی که تو کشیدی. این طبیعی، اصلا ردش نمیشه کرد. شما اشک میریزی، میذاری این درد از وجودت بگذره، اما بعدش محکمتر از قبل بلند میشی. چرا؟ چون تو میدونی دنیا دنیای فراوانیه. چون تو میدونی آدمهای خوب توی دنیا زیاد هستن و طبق افکار و باورهای ذهنی تو به هر چیزی که فکر کنی همون رو جذب میکنی. پس اگر باور داشته باشی که آدمهای خوب توی دنیا زیاد هستن، قطعا شخصی رو که خوب باشه توی زندگیت جذب میکنی و بر حسب باورهات هست که انسانها رو وارد زندگی خودت میکنی و وارد مسیر خودت میکنی. پس این قاعده دنیا دنیای فراوانیه و اینکه به خودت اجازه بدی زمانی اون درد رو بکشی، اون درد از وجودت بگذره، بعد روی خودت کار کنی و آماده شی برای یک شروع دوباره. و اگر رابطه‌ای برای تو پیش اومد، اون شخص انسان خوبی بود، اجازه بدی که وارد رابطه با تو بشه، بشناسیش و رابطت رو باهاش شروع کنی. اگر آدمی باشه که متناسب با معیارهای تو باشه. یکی دیگه از موارد اینه که کسی که هات هست انرژیاش منفی نیست، مثبته، مثبت نگره، افکار منفی نداره، مدام نمیناله، غر نمیزنه، از زندگی نمیناله، از کوچکترین چیزهای زندگی سعی میکنه لذت ببره. هر اتفاق کوچیکی که توی زندگیش میفته براش خیلی قشنگه.
اون رو یک اتفاق فوق‌العاده عالی میبینه توی زندگیش. و کسی که مثبت نگر باشه، به خاطر اینکه ارتعاش وجودش مثبته، آدم‌ها رو به سمت خودش جذب میکنه و آدم‌ها دلشون میخواد که کنارش باشن. دلشون میخواد که باهاش در ارتباط باشن و خود به خود از نظر مغناطیسی فوق‌العاده عالی جذب میکنه و انسان‌های هم ارتعاش و هم فرکانس با خودش رو جذب میکنه. مورد بعدی، نگرانی‌های بی‌دلیل نداره. امیدواره. خودش رو باور داره. مدام نمیترسه که قراره چی بشه، چه اتفاقی بیفته، وای چه کار کنم، چه کار نکنم و میدونه که تمام این ترس ها و نگرانی ها باعث میشه که سطح ارتعاشات وجودیش بیاد پایین. به احساسش لطمه وارد شه. حال خوبش از بین بره. توی موارد و مباحث قانون جذب من بارها گفتم یکی از چیزهایی که باعث میشه خیلی خوب جذب کنید خواسته هاتونو همینه که حالتون خوب باشه. نه که تظاهر کنید به حال خوب، به معنای واقعی حالتون خوب باشه. یک انسانی که هات هست برای خودش وقت میذاره، کتاب میخونه، ورزش میکنه، میرقصه، به خودش بها میده. اگر دلش میخواد آرایش کنه، زمانی که توی خونه هست هم آرایش میکنه، نگاه به خودش میکنه، توی آینه نگاه میکنه و بابت زیبایی که داره خدا رو شکر میکنه و لذت میبره از این زیبایی که داره. و این ارزش دادن به خودش باعث میشه که به جذابیت زیادی برسه و بتونه آدم‌ها رو به سمت خودش جذب کنه. و کسی که زیبایی خودش رو میبینه، کسی که عاشق خودش هست، میدرخشه، مثل یک الماس میدرخشه. بارها گفتم و باز هم میگم، زیبایی ظاهری تعریف انسانه. یه بار به شما میگن ابروی نازک مده، یه بار میگن ابروی پر مده، یه بار میگن نمیدونم لب درشت مده، یک بار میگن لب باریک مده. اینا همش تعریف انسانه و تجارت‌های زیبایی. اما وقتی که بدونی با هر ظاهری، با هر قدی، با هر رنگ پوستی زیبا هستی و جذاب هستی، قطعا انسان‌ها رو به سمت خودت جذب می‌کنی. قطعا یک آدم فوق‌العاده هات و گرم میشی. کسی که هات و گرم هست، معیارهای خودش رو داره، خط قرمزهای خودش رو داره. وقتی که وارد رابطه با شخصی میشه، به اون شخص میگه یک سری چیزها برای من مهمه، یک سری چیزها ممکنه منو آزار بده، حد و مرزهاش رو مشخص میکنه. به طرف مقابلش به عنوان مثال میگه من عادت دارم شبها زود بخوابم، ساعت 10 شب بخوابم، 9 شب بخوابم و از اون تایم به بعد نمیتونم پاسخگوی تماس تو باشم و یا هر چیز دیگه. این آدم برای خودش یک سری برنامه‌ریزی های خاص رو داره. آدمیه که اجازه نمیده شخصی باهاش به عنوان نفر آخر رفتار کنه. یه جوری برخورد میکنه که جزء اولویت‌های طرف مقابلش باشه، جزء اولویت‌های دیگران باشه و وقتی که ببینه دیگران براش ارزش قائل نمیشن و بها بهش نمیدن، مورد بعدی، هر جایی حاضر نمیشه، توی هر جمعی حاضر نمیشه، وارد هر جمعی نمیشه، با افرادی که نمیشناسه ارتباط برقرار نمیکنه، توی جمع‌هایی نمیره که افرادی باشن که بخوان سطح انرژیش رو بکشن پایین. و مورد دیگه، به دنبال تایید دیگران نیست. کسی که به دنبال تایید دیگران باشه، عزت نفس و اعتماد به نفسش پایینه و به همین دلیل میفته دنبال تایید دیگران. یه جاهایی ما نظرخواهی میکنیم از دیگران. فلانی من فلان کار رو انجام میخوام بدم، نظر تو چیه؟ میخوایم احترام بذاریم به طرف مقابلمون. این بحثش جداست، چون که طرف مقابلت هم میاد همین کار رو میکنه و اونم همین احترام رو داره به تو میذاره و همین ارزش رو برای تو قائله. اما مدام دنبال این نیست،
موهام اینجوری باشه خوبه، لباسم اینجوری باشه خوبه، پوششم اینجوری باشه خوبه، این کار رو انجام بدم خوبه، این غذا رو بخورم خوبه. فقط بخواد تایید بگیره. چرا؟ چون اون آدم خلأ داره. میخواد تایید بگیره و به طرف مقابل بگه نه، تمام نظرهای تو برای من مهمه و میخواد از این طریق خلأ خودش رو پر کنه. چرا؟ چون میخواد توجه اون آدم رو به سمت خودش جذب کنه. چون کودک درونش زخمیه. چون آسیب دیده کودک درونش. و کسی که دنبال تایید دیگران نباشه، مورد بعدی یکی از کارهایی که انجام میده اینه که زخمهای کهنه گذشته رو مرهم میذاره. کودک درونش رو شفا میده. به کودک درونش بها میده. اصلا مهم نیست تو چند سالته. مهم نیست تو چه سنی داری. زمانی که دلت میخواد بچگی کنی، بچگی کن. زمانی که دلت میخواد بی‌پروا باشی، مثل یک بچه بی‌پروا باش. دلت میخواد شاد باشی، شاد باش. دلت میخواد شیطنت کنی، شیطنت کن. این حق توه. کسی که میرقصه، کسی که شاده، کسی که شیطنت داره، این آدم یک آدم هات و گرم هست. مورد بعدی، علاوه بر این که دنبال تایید دیگران نیست، کاری که انجام میده اینه که اگر جای چیزی باب طبعش نباشه، رفتاری باب طبعش نباشه، قدرتمند نمیگه. اگر کاری رو دوست نداشته باشه انجام بده، نمیگه و اعتراض میکنه و حرفش رو بیان میکنه، از حقش دفاع میکنه، اجازه نمیده حقش پایمال شه. و از طرفی مورد دیگه، کسی که گرم هست، کسی که دارای جذابیت درونی هست، حسادت نمیکنه. میدونه دنیا دنیای فراوانیه. به عنوان مثال وقتی که من رشد و موفقیت دوستم رو ببینم، به رشد و موفقیت اون حسادت نمی کنم. اما اگر دلم بخواد چیزی رو داشته باشم، برای داشتنش تلاش میکنم. چرا؟ یک بار گفتم، باز هم میگیرم. چون میدونم دنیا دنیای فراوانیه و هر چیزی رو که بخوام میتونم به دست بیارم. اگر چیزی آفریده شده، خدا مشخص نکرده این انقدر داشته باشه، این انقدر داشته باشه. خدا میگه من آفریدم. تویی که انتخاب میکنی چقدر از این زندگی میخوای. تویی که انتخاب میکنی سهمت چقدر از این زندگیه. و اشاره کردم به مورد بعدی که به کم قانع نیستن. کسی که برای خودش ارزش قائله به کم قانع نمیشه. چون میدونه خدایی هست که منبع اصلی هست و ثروتمنده، بی نهایت ثروتمند. به خاطر همین کم نمیخواد. حرص با حسادت نمیزنه. با عشق قدم برمیداره. عالی ترین ها و بهترین ها رو از خدا میخواد و استفاده درست میکنه از داشته هاش. و کسی که استفاده درست میکنه، هم برای خودش ارزش قائله و همین که حسادت نمیکنه. و مورد بعدی، کسی که نسخه عالی هات بودن رو درون خودش داره، میدونه که منبع جذبه. هر اتفاقی که توی زندگیش بیفته خودش داره جذب میکنه. آدم هایی که توی مسیر زندگیش میان، یا میان درسی بهش بدن که خیر توش میبینه، یا این آدم ها رو اگر جذب کرده، خودش جذب کرده، زمانی که بدون آدم اشتباهی رو وارد رابطه خودش کرده، سعی میکنه روی افکار خودش، روی یادگیری های خودش کار کنه و نوع ارتعاش های وجود خودش رو تغییر بده و انسانهای خوب رو وارد رابطه خودش کنه، یا چیزهایی که از زندگی میخواد رو به دست بیاره. و انسانی که جذابیت داره، انسانی که گرمه، انسانی که هاته. گاهی وقتا برای خب ما یه نوع هات داریم که هات از نظر مسائل جنسی، که اصلا حالا در رابطه با این مسئله صحبتی من نمیخوام بکنم. الان این گرم بودن از نظر روابط و از نظر جذابیت بالاترین نقطه جذابیت رو شما داشته باشید که بتونید انسانها رو به زیباترین شکل جذب کنید.
و کسی که توی این موقعیت هست به نشانه ها دقت میکنه، به مسیرهایی که براش باز میشه اعتماد میکنه. وقتی که دریافتی داره، وقتی که ارتباطی رو برقرار کرده با کائنات و جهان هستی، به این مسیر اعتماد میکنه، به شهود خودش اعتماد میکنه. من توی کانال ایان ویدئویی که به اشتراک گذاشتم در رابطه با نشانه هایی که از کیهان میتونید دریافت کنید و اون نشانه ها رو باید بشناسید که تگش میکنم باهاتون به اشتراک میذارم. توی اون ویدیو میتونید از این نشانه ها بهره مند شید و کسی که این کارو داره انجام میده مطمئن باشید وقتی که ارتباطش با کائنات و جهان هستی به زیباترین شکل باشه و از شهودش استفاده کنه، دیگه نگران هیچی نمیشه، دیگه ترس از دست دادن نداره و مورد آخر خواستش رو رها میکنه و به خدا و به کائنات و جهان هستی اعتماد میکنه و همین باعث میشه که به بهترین نسخه خودش تبدیل بشه و به خواسته هاش برسه و مرکز جذب بشه و انسانها رو، شغل خوب رو، شرایط خوب رو، موقعیت خوب رو و سلامتی رو به خودش جذب کنه. انسانی که نمیترسه، برای خودش ارزش قائله، به خودش بها میده، ورزش میکنه، برای سلامتی خودش ارزش قائله، ایمان داره برای رسیدن به اهدافش، اعتماد به نفس داره، عزت نفس داره و مواردی که گفتم، کسی هست که همه رو به خودش جذب میکنه و میشه حادترین نسخه خودش. دوست خوب و عزیزم، اگر نظری، پیشنهادی داری حتما برای من بنویس. اگر درخواست ویدئویی دارید حتما برای من بنویسید. در اسرع وقت آماده میکنم و در نهایت بهت میگم که تو لایق عالی ترین و بهترین زندگی هستی و یادت نره که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.